سلام دکتر عزیز به مedi Medix خوش آمدین. امیدالله فیضی هستم. با سلسله درس های آناتومی ما امروز در مورد کاردیاک اسکلتون صحبت بکنیم یا اسکلت قلب. ببینید در این قسمت یک مقطعی از قلب ما در این قسمت ترسیم کردیم. شما فرض کنین اگر این قسمت ما این به طور ساده بر شما میگم، این اگر قلب باشه درست است و ما با 4 جاف تقسیمش کردیم. اینا رو ببینین در این قسمت ما این اتریوم دور ساختیم. اتریوم که دور بسازیم در اینجا چی موجود بود؟ اینجا والو ها موجود بود. درست است؟ ما این قسمت از طرف بالا به طرفش میبینیم. یعنی اینی ساحه که ما در اینجا ترسیم کردیم اصلا این قسمت است که اتریوم از اینجا دور شده، عضینات دور شده. فقط ما از این قسمت به والو ها در این ساحه میبینیم و همچنان عضلاتی که در این ساحه میباشه. خب ببینید در این قسمت اولین چیزی که شما میبینید اینی والو است. این والو ما به نام پلمونری والو یاد میکنیم. پلمونری والو برای شما گفته بودم 3 دانه کاسب داره. سیمیلونر والو است. انتریور، رایت و لفت. شما فرض کنید که اینی طرف رایت ساید است، رایت ساید هارت یعنی طرف راست قلب است. این طرف لفت ساید هارت است، طرف چپ قلب است. این قسمت انتریور است، انتریور، و این قسمت هم پوستریور است، پوستریور. درست است؟ پس این شد پلمونری والو. بعد از پلمونری والو در این ساحه اینی والو دیگه که میبینین این را میگیم اورتیک والو. اورتیک والو. درست است؟ اورتیک والو بر شما گفته بودم که چند دانه کاسب داره؟ 3 دانه کاسب داره. رایت چون به طرف راست است، لفت چون به طرف چپ است، پوستریور چون به طرف خلف است. با این شکل ببینید 2 دانه والو دیگه در اینجا میبینیم. 2 دانه فوحه دیگه یا 2 دانه راه دخولی دیگه در اینجا موجود است که در اینجا باز والو ها موجود میباشه. با این شکل در این قسمت 2 دانه این به طرف راست است. پس به طرف راست والوی که موجود بود در این قسمت کدام والو است؟ والوی است که میان اوزین و بطین موجود است. خب به طرف راست اینال کدام بود؟ ترایکاسپید والو بود. ترایکاسپید یعنی 3 دانه کاسب داشت. یکی به طرف سپتوم بود، سپتال. یکی به طرف انتریور بود، انتریور، پوستریور. پس اینجا نوشته میکنم، میگم اینی سپتال است، S. اینی انتریور است، A. اینی پوستریور است، P. 3 دانه کاسب داشت. پس این کدام والو شد؟ این والو ما به نام ترایکاسپید والو یاد کردیم یا هم رایت اتریوونتریکولار والو برش میگیم. بعد از او در این قسمت والو دیگه هست. این والو در طرف چپ است. پس در طرف چپ کدام والو است؟ در طرف چپ که از والوی که موقعیت داره او را میگیم بایکاسپید یا میترال والو که 2 دانه کاسب داره. یکیش هم میگیم انتریور، دیگهش هم میگیم پوستریور. پس این کدام والو است؟ این عبارت از بایکاسپید والو است. بایکاسپید والو. درست است؟ بایکاسپید والو. خب اینا رو ببینید. ما این قسمت اطرافش کسی یا عضلات است، مایوکاردیوم است. اینا رو ببینید. ما در مورد کاردیاک اسکلتون صحبت میکنیم. اسکلت قلب که از توسط چی ساخته شده؟ مجموعه از انساج فیبروزی و کنکتیو تیشو است که در اینجا ساخته شدن که بالاخره 4 دانه حلقه را در این ساحه تشکیل میدن که نمی 4 دانه حلقه باز در نتیجه کاردیاک اسکلتون میسازه. این 4 دانه حلقه ها یا رنگز که از فیبروز ساخته شده در کجاها قرار دارند؟ 4 دانه حلقه فیبروزی. اولین حلقه فیبروزی ببینید با رنگ سبز این نشان میدم. اولین حلقه فیبروزی که از در اطراف پلمونری والو قرار داره به این شکل. در اطراف پلمونری والو قرار داره. این حلقه است. این حلقه را به نام چی یاد میکنیم؟ میگیم فیبروز رنگ آف، به نام فیبروز رنگ آف پلمونری پی نوشته میکنم. پی والو به خاطر کجا نامش نوشته کردیم پلمونری والو. فیبروز رنگ آف پلمونری والو یعنی یک رنگ هست یا یک حلقه است که به اطراف چی قرار داره؟ به اطراف پلمونری والو قرار داره در این قسمت و از نسج فیبروزی ساخته شدن. بعد از او دومین رنگ یا اولش بود در این قسمت نوشته میکنم یک. این اولینش بود. خب
دومین رنگ که است به اطراف آورتیک والو است در اینجا. به اطراف آورتیک والو یک رنگ قرار داره در این قسمت، به این شکل یک رنگ قرار داره، رنگ فیبروزی که را به نام چی یاد میکنیم؟ در این قسمت نوشته میکنم برای شما، میگیم فیبروز رنگ آف a valve، یعنی آورتیک والو. در اطراف چی قرار دارد؟ در اطراف آورتیک والو قرار دارد. یک فیبروزی است، یعنی از چی ساخته شده؟ از نسج فیبروز ساخته شده. این دومینش شد. سومش که است به اطراف رایت اتریوونتریکولار والو قرار داره. به این شکل به اطراف رایت اتریوونتریکولار والو قرار داره یا ترایکاسپید والو. خب در اینجا نوشتهش میکنم فیبروز رنگ آف چی؟ رایت فیبروز رنگ آف رایت اتریوونتریکولار والو، یا هم میتونیم بگوییم فیبروز رنگ آف ترایکاسپید والو. هر کدامش که ما استفاده کنیم درست است. خب این چندم شد؟ این سوم شد. و بالاخره چهارمین رنگ این قسم به اطراف بایکاسپید والو قرار داره، یا هم میترال والو، یا هم میگیم لفت اتریوونتریکولار والو. پس چهارمین رنگ میگیم فیبروز رنگ آف left atrioventricular valve. به اطراف left atrioventricular valve یا هم bicuspid valve قرار داره. اینی شد 4 دانه رنگ که ما در موردشان صحبت کردیم که بالاخره کاردیاک اسکلتون ساختن. در بعضی محلات هستن که این رنگ ها با هم دیگر متصل هستند که در نتیجه ترایگون می سازن. ببینید به طور مثال در اینجا به رنگ آبی برای شما نشان داده شده. به طرف راست میان، ببینید به رنگ آبی در قسمت است. به طرف راست میان آورتیک والو و رایت اتریوونتریکولار والو این دو دانه به هم دیگر در یک اتصال دارن. اینه میره ما به نام ترایگون یاد میکنیم. رایت ترایگون. به نام چی یادش میکنیم؟ در قسمت نوشته میکنم right fibrous trigon. right fibrous trigon چون به طرف راست قرار داره میان آورتیک والو و همچنان رایت اتریوونتریکولار والو قرار داره، میان این دو دانه قرار داره. به این خاطر ما را چی یاد میکنیم؟ فیبروز ترایگون ما یاد میکنیم. رایت فیبروز ترایگون. و میان آورتیک والو و همچنان ببینید در این قسمت میان آورتیک والو و لفت اتریوونتریکولار والو که قرار داره در این ساحه، این قسمت این دو دانه فیبروزی که در اینجا قرار داره این میگم لفت در این قسمت نوشتهش میکنم لفت فیبروز ترایگون. لفت فیبروز ترایگون در میان چی قرار داره؟ میان آورتیک والو و همچنان لفت اتریوونتریکولار والو قرار داره. پس این به نام لفت فیبروز ترایگون یاد میکنیم. در مجموع اینیا چی ساختن؟ اینمی 4 دانه حلقه در مجموع کاردیاک اسکلتون ساختن و بالاخره در بعضی جاهای بودن که با هم دیگر اتصال داشتن که آره گفتیم ترایگون ها یاد کردیم که میان آورتا و همچنان اتریوونتریکولار والو ها موجود بود و بالاخره یا باعث میشن امی کاردیاک اسکلتون این رنگ ها که در این ساحه موجود بودن باعث از این میشن که اول والف ها را اما در هنگام باز و بسته شدن سایز از یا نمیگذاره که سایزشان تغییر بخوره، به خاطر از اینکه خب یک استحکامیت در اینجا موجود است برای اینکه سایز از یا کوچک و بزرگ نشه. یک رنگ است، یک حلقه است در اطراف از یا. و دوم کاسپ ها که است، اینمی کاسپ هایی که ما در موردشان صحبت کردیم، این کاسپ ها اصلا منشأشان از اینمی رنگ هاست، یعنی در این رنگ ها وصل هستند با یا اتصال داره. بالاتر از اینمی رنگ ها، بالاتر از یا اتریال مایوکاردیوم منشأ میگیره،
یعنی مایوکاردیوم یا عضله قلبی که مربوط اتریوم یا اوزینات میشه. پایینتر از این که از چی قرار داره؟ پایینتر از این ونتریکولر مایوکاردیوم در این ساحه می باشه، یعنی اونو عضله که مربوط ونتریکل ها میشه پایینتر از این قرار میگیره. و همچنان اینمی رنگ ها که از باعث از این میشه که اتریال مایوکاردیوم و ونتریکولر مایوکاردیوم از همدیگر جدا میسازه و همچنان جدا میسازه سیالات برقی را از میان اتریوم و ونتریکل. فقط یگانه جایی که میتونه سیالات برقی از او بگذره در اینی ساحه می باشه که به نام AV نود یاد میکنیم. AV نود که در درس های بعدی در مورد از ما صحبت میکنیم که AV نود چیست. یگانه مسیری است که میتونه سیالات برقی از قسمت اتریوم و ونتریکل عبور کنه. خب دکتر سیبه عزیز، این بود بحث امروز ما. خدا کنه که شما از یک چیز را مخته باشین و با داشتهای طبی شما افزوده باشد. تا بعد، خداوند یار و مددگارتون.